بسم الله الرحمن الرحیم. مطلبی خب بارها تکرار شده گفتم، ولی عبوری گفتیم. تصمیم داشتم اگه این سفری چون مخاطب من بیشتر اینهایی که به عنوان محقق پژوهشگر اینا راجع به این مسائل بررسی میکنن، مخاطب من بیشتر اونهان، میخواستم اگه برخورد کرد بهشون بگم. حالا چون در بسیده برها گفتم، برای اینکه این محقق اونها به اشتباه نیفتن بعضی ها، گفتم خب در جلسه عمومی خودمون مطرح کنم. ما در طی تاریخ خیلی حقه های دشمنانمون رو دیدیم. قرآن هم خیلی از حقه های جفت جنگ های شاید جنگ های عادی بوده، ولی قرآن شرح داده. میشه گفت برای این است که ما از این مکرهایی که میکنن خبر بشیم. انواع مکرها رو میکنن. از اولم خب ظهور اسلام چند نوع دشمن داشت. یکی مسیحیت. مسیحیت از این نظر دشمن بود که خدای نکی یکی بود، خدای نو مسیحیان که یکی بود. پس
پیغمبریم که اونا داشتن که ما قبول داشتیم با پیغمبری قبول داشتیم گویم که این وقتی که تکامل کرد اونا پیغمبر ما رو ولی غالبا نه به پیغمبری و قبول داشتن ولی مثلا چرا اختلاف این بود که ما میگفتیم که اسلام مرحله تکاملی مسیحیته اونها میگفتن که مسیحیت به تنهایی کافی است همه حرفی که الان هست ما میگیم شریعت و اعمال شریعتی لازم برای انسان همین شکل نماز ولی حواست به بازار باشه یا به قول غزالی به این باشه که از طرف آب دادی یا ندادی نه همین شکل نماز همین شکل وجود لازم برای ما باید بکنیم اگه نکنیم ناقص و به کلی دین نداریم یا ناقص ولی این کافی نیست ما میگیم این کافی نیست بس نیست این کاره که باید بکنیم خیلی خوب یه چیزی دیگه ناقص داره بعد جانبان آقا همین کارها رو که کردید کافیه شما بی خود میگید ببینید از تاریخ این عبرت بگیریم در اینجا این هست یه دشمن ما یهودیت بود اونم به مقداری همین چیزه مسیحی بود در واقع که پیغمبر این خداوند خطاب به اینا گفت قل و اهل الکتاب تعالوا الى کلمه سواء بیننا و بینکم الا تعبد الا الله ولا تشرك به شیئا مثلا ای اهل کتاب یعنی یهود و مسیحی ها بیاد یه حرفی که بین اون مشترکه دور اون حرف جمع بشیم همینه که امروز ائتلافات میشه بین حتی دینداران و بیدینها به کلی کنید وقتی یه دشمن مشترک دارم با هم معتلف میشم اونو از من ببرم این ائتلاف حالا پیغمبر امام خطاب به اینها گفت که ما که یه کلمه مشترک داریم بریم همین ائتلاف کنیم الا کلمتون سوائل بیننا و بینکم الاخر این یه سری دشمن یه سری دشمن اونایی که اصلا از بیخ نه خدایی میشناختن نه پیغمبری با قول ده میزون که اینا همین جور ادامه پیدا کردن ابن عبدالعجا بود عبدالعلا معری بود که از دانشمندان بزرگ بودن هر دوشون و خیلی ها که من اسمایی هدم میرم اونا اصلا به خودم معتقد نبودن چه برسه به دین پیغمبر اینا با حضرت جعفر صادق هم مصاحبه و مباحثه داشتن کرده بودن حضرت چایی که مقترس نبود قهوه بود نگفتن که میرون قهرشون آب کشیده داد بحث کردن یا اون یهودی که با پیغمبر ما بحث کرد
شب بسه مهمانم شد، شب خوابید، صبح زود بیدار شد، دید همه مسافر بوده، خسته بوده، چی بوده، دید رخت خوابش رو کثیف کرده، خودش خجالت کشید. همون شب، همون وقت، آهسته در ما کرد، در رفت. شب که اونو به رخت خوابش رو جمع کنن، دیدن که، دیده. پیغمبر به هر یک از زنها گفت که بیا دلو بشورید. قبول نکردن. خلاصه گفتن که مرمون خودت بوده، خودت میتونی هر کن. روشون باز بود به پیغمبر. البته اینو ما حق نداریم انتقاد بر اونها بکنیم. اونا در روابط زن و شوهرشون اینجوری بودن، انتقاد این داشتن پیغمبر میگفتشون. منظور پیغمبر رو خیلی خوب. امروز آقای بیانه لدن این آب میرختن، یکی آب میرخت پیغمبر میشد. که یهودی وقتی آمد، آهسته آمده بود ببینه چکار کردن، این چیز دید، خجالتش به درین رفت و میگن مثلا مسلمان شوال بتر. این هم یک گروه مسلمان ها، یک گروه مخالفین، یک گروه مخالفین گروه ایرانیان اون وقت بودن. و مسئله میگن انباس علا دین ملوک هم، مردم به دین ملوکشون رهبرانشون هستن. نامه‌هایی که پیغمبر فرستاد به سه نفر، یکی نجاشی پادشاه حبشه که بعد یه میگن اصلا مسلمان شد، بعدا نرسیدم، مرد خوبی بود، مسلمه به هم پناه داد وقتی هجرت کردن به اونجا. یکی پادشاه روم بود که اونم چون مسیحی بود، برزر داستانه ایسا رو خوندن اینا خودش، اونم مسلمه نشون ولی خب احترامات کرد. فقط خسرو پروین نسبت به نامه حضرت توهین‌آمیز رفتار کرد. حالا میگن که نامه رو پاره کرد. نامه حالا کاغذ ولی اون وقت نبود که برزد، توهین‌آمیز رفتار کرد. خب همین چیز سرایت میکنه به مردم. و وزیربال کسی که در اثر دیدن رفتار خسرو پرویز با اسلام بد باشه، گناه او هم به گردن خودش هم هست و همون رو هم به گردن خسرو پرویزه. که خب شنیدید دستید نمخواد. اینا یه سری بودن. اسلام تا زمان پیغمبر حکومت مسئله دوم اهمیت داشت. یعنی پیغمبر برای تبلیغ اسلام به همه جا میفرستادند، خب به ایران هم فرستادند، به همه جا فرستادند. میگفتن اگه مسلمان بشید اینا به خودتون مکارتون ندارید. خب همون حبشه که بعضی ها میگن مسلمان شد این کاری نداشتن باش. حکومت در
Islam, هدف اسلام تربیت مسلمین است، تربیت شخصیشون بنا به قواعد الهی. تا در مکه بودند تک تک اونها عده کمی بودند، با پیغمبر در تماس بودند، اسلام و ایمانشون یکی بود. وقتی یه آیاتی از قرآن می آمد به هم بشارت می دادن، این یکی که شنیده بود می گفت آیاتشون آمده بود. تو اون آیات زمان مکه هم صحبت از این چیزایی که بعد از نبود، فقط صحبت از نماز است و نماز هم اونجا به معنای نیازش هنوز این نماز وحی هم نشده بود. صلات به معنی نیازش تمجیده، داریم صلوات که بودیم، یعنی این صلوات و علی رسولی هم یعنی نیازش تمجیدش. زکات هم یعنی از مال خودتون به دیگران کمک کنید. مال که اینا اصلا صحبت کردن نبودن، ولی همونی که داشتن همه شو با هم در واقع استفاده میکردن ازش. تا آمدن به مدینه حکومت، در مدینه این حکومت و این چیزها امکاناتی است که گمراه میکنه مردم را. اجتماع در ضمن این که امنیت افراد را نگه میداره، ولی خیلی فساد ها در اثر اجتماع هست. اسلام حکومت تشکیل داد، اولا خود اسلام نرفتون برن که حکومت تشکیل بده، اومدن از پیغمبر خواهش کردند که بیا مدینه و ما حکومت کن. بعدم پیغمبرم دو نفر از مثلا پشتیبان هاش و پارتی هاش که خیلی محترم بودن، حضرت ابی طالب و حضرت خدیجه، این دو نفر رحمت فرمودن. پیغمبر مثلا امر الهی شد که پاش هجرت کن برو به اون شهر. وقتی پیغمبر آمد این دعوت رو قبول کرد و آمد، خب برای ما حکومت کرد. اول برده چیزی بعد شهر تسلیم حکومت بودن. پیغمبر دنبال حکومت نرم، حکومت دنبال پیغمبر من. خب این مقتضایش این است که تمام وسائلی که حکومت لازم داره پیغمبر ایجاد کرد. جلسات عمومی نماز، روزی پنج بار نماز بود. زندگی نماز معاش چیز زکات مقرر شد و تنظیم همه این کارا شد. در مقابل دشمن آن، این در مقابل خودمان، در مقابل دشمنان که جنگ بود که بس که دشمنان زیاد بودن، بیشتر اوقات خب جنگ داشتن مسلمین که آقایون محققین میگن که اسلام دین جنگه.
نه اسلام برای من شخصی اگر میگه مولا کن فرق ساس حیاتون و از دنبالش میگه در آگهی و من افی له شیء من اخی فعینتون کسی که ببخشه اجرش با خداست. عظمت اسلام خب موجب این بود که یه جبهه دشمنان در هم شکستن این عظمت باشه. آخر اسلامی که بانیش بان اونها یک نفر عرب که به قول خودش لا تخطه به یمین کمل نه یک کتاب نخونده یک خط هم ننمشته ثروت هم نداشته و نداره از کجا از یه شهر گوشه چیزی حالا شهرهای ایران من همه رو ندیدم که مثال بزنم یکی مثلا در گل‌آباد ما پسکلوت چدا تده پسکلوت در مقابل شهرهای اینجا بودن از یه همچی جایی یه نفر آمده بلند شده به خسرو پرویز ابرقدرت این رو دو تا ابرقدرت بودن اون روز یکی ایران یکی روم به خسرو پرویز میگه بیا تسلیم من شو یعنی بگو اشهد ان محمد رسول الله. یه خیلی عجیبه حسادت برانگیزه همه چیز باید اینا رو یکی یکی جدا کرد. این جدا کردن دیدن با قشون که نمیشه از زیاد دادن یه ساختمان فرض کنن خیلی مستحکمی هست با بمب خراب نمیشه میان آب میندازن زیرش دیرتر میشه ولی مطمئنه آب میان پایین از پایاشه خیس میکنه و اگه آهن هم در آهنش هم زنگ میزنه و یه مرتبه فرو میریزه. در این امید گفتن بریم از پایه چیز کنیم. ایرانی هم که گفتم ادناس عربین ملوکه هم ملوکه هم خب دانشمندان هم ملوکشون حساب میشن. به دانشمندان گفتن تقبیحش کردن که تشویق کردن تحرید که شما دارای تمدن های بزرگی بودید و هستید چرا تسلیم چهار تا عرب سوسمار خور میشید؟ این یادتون باشه این گفته ای که در شاهنامه هست گفته فردوسی نیست. فردوسی داره نامه رستم فرخزاد فرمانده ایرانی رو به یکی از دوستان شرح میده. میگه شیر شتر خوردن و سوسمار عرب را به جای سیده است کار که تاج کیانی کند آرزو توفو بر تو ای شرخ گردون توفو. این حرف فردوسی نیست. فردوسی داره داستان میگه این حرف رستم فرخزاده یعنی فرمانده لشکر ایران. ببینید
این حرف رفته فرماندهان لشکر را، فرماندهان را تصرف کرده. خب این حرف به مردم هم میرسه، به اون محقق هم میرسه. میگن بله عرب از سالی که عرب ایران را فتح کرد که من بارها گفتم و من نوشتم عرب ایران را فتح نکرد، اسلام ایران را فتح کرد و خوش به حال فاتح و فتح شده. این اسلام و ایران عرب را فتح کرد. عید نوروز سلیقه خوب ایرانی هاست که در بهترین فصل سال جشن میگیرن. در عرب هم رسم شده، الان در خیلی از کشورها عید نوروز رو عید میتونن. اشتباه نکنن، این آقایون محققین عرب رو با اسلام یکی گرفتن. نه، عرب غیر از اسلامه، عرب غیر از ایرانیه، عرب غیر از هندوه، اسلام غیر از هندوه، اسلام ببر، اسلام غیر از هندوه، اسلام غیر از عربه، اسلام غیر از عجمه، همینجور اسلام ایران رو فتح کرد. حال چطور میشه؟ اسلام کیه؟ اسلام کیه که اسلام مولد اون ایران؟ اسلام مجموعه این قواعده، اسلام دلها و عواطف اسلام انسانها نیست که رو به خدا دارن، نه انسان ها و عواطفی که فقط زمزمه دعای اونها دارن و بدون اینکه معنیش هم بفهمند. نه، اسلام خب ببینه که این تو از این داستان ها خیلی زیاد هست. جنگ سلاسل هست، یعنی جنگی که ایرانی ها به برای اینکه سربازا فرار نکنن پاشون رو میبستن به زنجیر که فرار نکنن، در جنگ فرار میکردن. این گشتید ایران، اون طرف جنگ استانهای اسلامی در جنگ بدر که شنیدیم اون آب آورد به این بده، گفت اون بالایی از من تشنه تر زخمیه، همه زخمی بودن. رفت اون یکی گفت بعدی، رفت اون یکی تا اون آخری رفت رهلت کرده بود، هیچ کنون آب نخورده بود. بعد از که به قبلی ببردید اون رهلت کرده، اونم در ایثار برای دوستان این رو بودن به چه برسه برای دشمنان که فرار نمی کردن. و من چه متعرض الله آیه قرآن هم هست که خلاصه فرار نمی کردن از جنگ، مفتن میریم فتح کنیم خوش به حالمون، شهید هم بشیم بازم خوش به حالمون. این فکر این فکر را فتح میکنه. اینجا امام شیروان حاضر نشد که میلیون ها پول بگیره از یک کافری که پسرش بره سواد یاد بگیره. امام شیروان پادشاه هست. اون طرف بعد از جنگ بدر پیغمبر گفت هر کسی از این اسرا
به حرف نفرم بیسواد ایرانی، بیسواد مسلمان سواد خوندن نوشتن یاد بده آزاد میشه. کدوم فکر غلبه میکنه؟ این فکر غلبه میکنه. و امثال فراوان است که حالا وقت من جون این فکر اسلام ایدئولوژیه، مجموعه ایدئولوژی اسلام ایران رو فاتح کرد. مردم وقتی چیز شدن مطمئن شدن، فهمیدن که این ایدئولوژی بهتر از اون چیزی که خودشون دارن. تارای میگن اسلام اومد با لشکر با جنگ فتح کرد، از روی به اون طرف خود مردم تسلیم شدن، منابع مسلمان شدن. آن وقتی دیدم که در جنگ اشتراباد گرگان فعلی گویا یا حسنان و یا یکی از حسنان علیه السلام با دستور پدرشون در جنگ شرکت داشتن، خوشون و افیان آب میخواد یا فردوه میخواد یه چیزی میخواست بدن، با فرمانده شهر صحبت کرد، گفت در از باز کنه در قلعه رو ما بیام آب برداریم، برگردیم و فردا جنگمون ادامه میدیم. فرمانده هم قبول کرد. در واکر اینا اومد هم شهر رو تصرف کردن بر خلاف وعده شد. خبر رسید به خلیفه به عمر، شکایت کردن به عمر. دستوری که عمر داد گفت که بی خود کردید، شما قول دادید برگردید همتون شهر رو تخلیه کنید، بدید به دست خود اونا جنگ کنید، یه قرارداد دیگری ببندید. خب مردم گرگان و مردم اونجا میدیدن این قول دادنها را، مردم ایران خبر میشدن که اون هرمزان کاسه آبه ورکت شکست، بعد دیگه کشی نشد اینا رو میدن. پس بنابراین اونه که میگه ما مسلمان نیستیم، آخر خیلی بر چیزا بر محققین مانندم این چیزا میگذرد، ایرانی ها اصلا مسلمان نیستن، ایرانی ها منت اسلام هست، ایرانی ها پیرون علی هستن که قرآن عاشق علی ناطق، علی اسلام ناطق. چون این خلط مبحث ها ممکنه دچار اشتباهات بشه. اصل اسلام ما هست، عرفان هست. یعنی اسلام رو در 70 سال حکومت ضد مذهبی شوروی عرفای اسلام رو نگه داشتن و گذاشتن رسید به این دوره. بنابراین یه رسم هست که در ما خیلی شده
مثلا یه نفر که در اون گوشه مثلا طبقه امید بگیم من عرفم عرفان رو من رهبر عرفان و بعد یه چرندیاتی بگه یا بکنه دشمنان و عرفان و تصوف میگن ببینه تصوف این حرفا رو داره ما آقا اصلا اون حرفا و اون اشخاص که اینجور حرفی زده مقال قبوله در همه این نیرنگ ها رو دشمنان اسلام و دشمنان عرفان به کار ببر بردند و میبرند همونجوری که در جنگ در جنگ های تن به تن خب یکی سعی میکنه دشمنشو بکشه دست اگه نتونست نبسه بقیه من دستشو جدا میکنه که این نتونه کار کنه حالا دشمنان اسلام میخوان دست اسلام رو جدا کنن و عرفان و تصوف رو از اسلام جدا کنن و بگن عرفان تصوف اصلا اسلام نیست این عرفا این متصوفه این حقه رو زدن برای که اسلام رو خراب کنن یا لالعجب همین بزرگان عرفان و کتابهایشون سراسر اسلام رو نگه داشت ای دل مجنون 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 از مجنون بدتر